این تصویر امروز اسکیتبورد توی ایرانه. خیلی راحت میتونی تختت رو برداری، بری اسکیت پارک و تریکاتو بزنی. اما همیشه اینطوری نبوده. برش ممنونی، پولش میده. کاری نداری که اون سنگارم نه. 20 سال پیش نه پیستی وجود داشت، نه تجهیزات درستی و نه حتی کسی که بهت بگه اسکیتبورد چیه. این داستان آدماییه که این بازی رو توی ایران عوض کردن. سلام علیرضا، چطوری؟ سلام، مرسی قربونت. ببین خیلی از بچه‌هایی که اسکیت میکنن T60 رو میشناسن یا باهاش خاطره دارن، ولی خیلی هم نمیدونن که داستان T60 چی بوده و از کجا شروع شده. میخوام با این سوال شروع کنیم که به اون بگی T60 اصلا یعنی چی؟ چیزی که تو ذهن من بود اون موقع این بودش که یه لغتی رو انتخاب کنم که معنی تغییر و تحول رو بده و اینکه 360 رسیدیم به 360 که اسم یه حرکت اسکیت بورد هم هست و یه خورده مخففش کردیم شد T60. 360 منظور 360 درجه است دیگه، یه دایره کامله و معنی یه چرخش و یه تغییر. خب چرا تغییر و تحول؟ مگه T60 چیکار کرده که بخوایم بگیم تغییر و تحول ایجاد شد؟ ببین اون ساله که حالا من اسکیت می‌کردم سال 1380 هیچ امکاناتی وجود نداشت. یعنی واقعا نه اسکیت بورد درستابی بود که بگیری، نه زمین درستابی بود که مثلا بتونی بری زمین اسکیت بورد اصلا وجود نداشت، نه فیلم آموزشی بود. آموزش هم اصلا یعنی فیلم مثلا بعد سرچ می‌کردیم تو اینترنت دایال-آپ خیلی سرعت پایین یه دونه فیلم آموزشی شاید بود که اصلا از اونم هیچی نمی‌شد یاد بگیری. ولی خب وقتی که T60 ما شروع کردیم به فعالیت توی قالب T60 سعی کردیم تمام این کمبودا رو بتونیم جبران کنیم. اولین بار من یادم مثلا 40 تا دونه اسکیت آوردم برای مصرف خودم، یعنی که حالا مثلا بگم 2 سال اسکیت بورد بیارم ارزونم هستش بازی کنم. ولی خب بچه‌هام چون نیاز داشتن می‌خواستن از من می‌گرفتن و اینکه من این کار رو ادامه دادم، چندین بار ادامه دادم. بعد کم کم به فکر این رسیدیم که مثلا فروشگاه بزنیم. چه سالی بود این اتفاق کوش؟ ببین اوایل سال 86 من شروع کردم به همین قضیه جنس آوردن و واردات اسکیت بورد. سال 87 اولین اسکیت پارک تهران تو باشگاه انقلاب آکادمی اسکیت و ما با کمک داریو موربیاتور محمد نظامی زاده اونجا رو ما درست کردیم و در قالب یه آکادمی اسکیت بورد که بتونیم آموزش بدیم و کسایی که دوست دارن بیان آموزش ببینن و یاد بگیرن. بعد مثلا فیلم‌های آموزشی درست می‌کردیم. الان توی مثلا اینترنت بخوای سرچ کنی راجع به حرکت اسکیت بورد فیلم آموزشی هست. خیلی راحت طرف میتونه آموزش ببینه و یاد بگیره، خودش هم حتی اگه به مربی هم نخواد. خب تمام این چیزا یه تغییر و تحولی به وجود آورد توی این رشته. من یادم اون سالا مسابقه هم میذاشتیم، خیلی جو باحالی بود و بچه‌ها جمع میشدن و مسابقه میدادن و دقیقاً یکی از کارهایی که خب باید میکردیم همین بود که مسابقه بذاریم، بچه‌ها رو تشویق کنیم که بیان و اسکیت کنن. کسایی که مثلا دوست دارن میان معمولا نگاه میکنن یا میان بچه‌هاشو ثبت نام میکنن تو کلاس آموزشی یا اینکه دوست دارن میان سمت این رشته. خود بچه‌ها هم خب توی رقابت خیلی بیشتر پیشرفت میکنن درست و اینکه یه امیدی دارن دیگه، بالاخره مسابقه هست، مثلا میگید ماه دیگه مسابقه است، یه ما تمرین میکنن. فرانت شاوتا رو تا حالا نزده بودم ولی برای یه کانتست خفن میایم با محمد رضای بزل دیری کاملا میشه لولشون میاد بالاتر. جایزه هست، بالاخره جایزه میدادیم، به خاطر همون جایزه هم خیلی تشویق میشدن.
مثلا باشگاه انقلاب چیز جالبی که داشته، یادم تو مسابقاتش اون موقعی که زمین ما برای افتتاحیه زمین ساخته بودیم می‌خواستیم افتتاح کنیم، یه مسابقه خیلی بزرگ با کمک ردبول اسپانسر بود. اون مسابقه خیلی جزو مسابقه باحالا بود. اون موقع برای اون موقع اصلا خیلی زیاد بود، یعنی برای اون موقع اصلا توپ برای اون موقع نبود، تایمش برای الان هم نیست، ولی خیلی باحال بود واقعا. P60 اسپانسرشیپ هم انجام میده درسته؟ آره دقیقاً. بچه‌ای که با استعداد بودن و همیشه مثلا هواشون رو داشتیم و اسپانسرشون می‌کردیم، مثلا بهشون حالا با تخفیف یا با اگه میتونستیم تخفیف میتونستیم اسکیت مجانی بهشون بدیم، لوازم مجانی بهشون بدیم، یا حتی ساپورتشون می‌کردیم هر جوری که میتونستیم در توانمون بود که بتونن اینا فکرشون درگیر چیز دیگه نباشه، بتونن بازی کنن و تمرین کنن که اسکیت بوردشون رشد کنه و کمک کنه به رشد کل قضیه، کل اسکیت بورد. یادم یه سری هم تیم ردبول اومده بودن ایران، یه سری رایدر خارجی می اومدن. آره دیگه، ببین از طریق همین کارهایی که ما کردیم دقیقاً خب این کارا رو انجام میدادیم، حالا ویدیو آموزشی میگرفتیم یا مثلا مسابقه میذاشتیم، ویدیوهاشو میذاشتیم توی یوتیوب، این بر اون ور اینستاگرام، یوتیوب. اینا خب بالاخره خارجی‌ها میبینن دیگه، میل میزدن یا مثلا مسیج میدادن توی حالا شبکه‌هایی که بود، مثلا یهو میگفتن که میخوام بیام ایران چه جوریه، ما کمکشون میکردیم. مثلا ردبول دقیقاً همین شد، میل زدن خواستن بیان ایران و اینکه من کمکشون کردم، حالا از طریق دعوتنامه یا مثلا حتی براشون یادم هتلشون رو رزرو کردم، یه سری کاراشون رو کردم که بیان. بچه‌هاشون اومدن و با هم رفتیم چند تا شهرهای ایران هم رفتیم، کاشان و اصفهان و شیراز و اینا همه رفتیم اسکیت کردیم، ویدیو گرفتن، خیلی ویدیو باحال بود. از چیزایی که تو اسکیت کردن بچه‌ها تاثیر داره اینه که کسایی که لولشون خیلی از خودشون بالاتره رو ببینن. درست. یعنی این خیلی تاثیر داره واقعا. اولش گفتی T60 یعنی تغییر و تحول، الان که چند سال از این موضوع میگذره به نظرتون تغییر و تحولی که تو ذهنت بود اتفاق افتاده؟ خب ببین زمانی که ما بودیم اسکیت می‌کردیم که خب هیچ واقعا وجود نداشت، یعنی خیلی وضعیت داغونی بود. ولی الان اسکیت پارک که خیلی زیاد شده، فروشگاه اسکیت بوردم خیلی زیاد شده، بعد خب بچه‌ها خیلی زیاد شدن، پیشرفت کردن بچه‌ها. اصلا مثلا میگم تا حالا هم چیزی اتفاق نیفتاده بود که توی مسابقات جهانی اسکیت بورد که بهترین بازیکن‌های دنیا تو شرکت می‌کردن، ما بتونیم علی سلیمی رو ببریم توی مسابقه و بازی بکنه، از طریق همین که بالاخره روابطی داشتیم توی فدراسیون جهانی، اونا به ما اطلاع دادن و یه سری کارا رو انجام دادن که بتونیم راحت‌تر بریم. مثلا من یادمه ما تو تهران 5 نفر 8 نفر بودیم اسکیت می‌کردیم، همدیگه رو بعد از مدتی شناختیم و با هم اسکیت می‌کردیم. و شهرهای دیگر از من یادم نمیاد واقعا کسی بود اسکیت میکرد، نبود. ولی الان تو روستاها هم اسکیت میکنن، یعنی من تو روستاها میبینم سفارش اسکیت داریم، ما مثلا واسهشون میفرستیم. و اینکه خب جامعهش خیلی بزرگ شده نسبت به قبل دیگه، اصلا قابل مقایسه نیست. خب همین میشه یه تغییری که واقعا اتفاق افتاده دیگه. علی مرسی که وقت گذاشتید، دمت گرم، مرسی. ممنونم. مرسی از شما که ویدیو رو دیدین. اگه شما هم اسکیت میکنین امیدوارم که هر روز پیشرفت کنید و رو به جلو باشین. مرسی.